دوستای عزیزم، توی این ویدیو با بافت این خرس زیبا که با نخ اکریل بافت و قلاب شماره 2 بافته میشه در خدمتتونم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. ساده بافی ها رو انجام دادم به صورتی که گفته بودم. 8 رج بافت ساده بافی داشتم از رنگ بدن. رج سفید رو از حلقه پشتی میبافم برای اینکه میخوام حلقه جلویی یه دالبری ببافم، مثل دستای عروسک که بافتم و دالبر زدم. رج بعد با رنگ آبی بود و 5 رج هم با رنگ زرد که رنگ لباس عروسکمون هست. از این رج کاهش دارم. کاهش ها به این صورت هست که من از 8 پایه تک یک کاهش شروع میکنم. 8 پایه تک یک کاهش که میرم یه رج ساده بافی دارم. دوباره 7 پایه تک یک کاهش، یه رج ساده بافی تا 4 پایه تک یک کاهش، یعنی به ترتیب هر رج کاهش ها رو که انجام میدیم یه رج ساده بافی داریم. 2 4 6 7 و 8 پایه تک. الان یک کاهش من انجام میدم. هر رجی که کاهش ها هست 6 بار کاهش داریم توی هر رج. این 3 4 5 6 7 و 8. دوباره یک کاهش تا 4 پایه تک یک کاهش. باید کاهش ها رو ادامه بدیم، با هم ببافیم تا 4 پایه کاهش. کاهش ها رو انجام دادم. من از قسمت پشت بافت، قسمت نخ نشان توضیحات رو میدم. ببینید 8 پایه یک کاهش بود که یه رج ساده بافی، دوباره 7 پایه کاهش یه رج ساده بافی، 6 پایه کاهش یه رج ساده بافی، 5 پایه کاهش یه رج ساده بافی و 4 پایه کاهش یه رج ساده بافی. این رج با 3 پایه تک و یک کاهش. این رج رو با 3 پایه تک و یک کاهش ببافیم با هم. سه پایه کاهش رو بافتم، رجش رو. تعداد پایه ها شد توی این رج 24 تا پایه. رج وصل دست ها هست. 5 تا پایه می بافم. این 3 4 و 5 تا پایه رو که بافتم دست رو میذارم و یه پایه از دست، یه پایه از بدن. به این صورت دوتا رو با هم میبافم. 5 تا پایه رو با هم مشترک میبافم. این 2 پایه، این 3 پایه. حتما 2 تا نخ گندمی رو بگیرید، هم از دست هم از بدن. یه نخ رو جا نذارید. این 4 تا پایه و این هم پایه آخر از دست که با بدن بافته میشه. به این صورت 7 تا پایه تکی از قسمت جلوی عروسک میبافم. 2 3 4 5 6 و 7. و دست بعدی رو هم همینطور 5 تا پایه رو مشترک با هم میبافم و انتها 2 تا پایه از پشت میمونه که 2 تا پایه رو هم تک میبافم تا انتهای رج. بافت دستا به این صورت انجام شد. داخلش رو به مرور با الیاف پر کنید. بعد از اینکه دستا رو وصل کردیم و رج تموم شد، بافت سر رو میخوایم شروع کنیم. سر عروسک وصل بدن هست بافتش. 2 تا حلقه آخری رو میذاریم و نخ رنگ بدن رو وصل میکنیم. رج اول از سر باید داخل هر پایه یه افزایش داشته باشیم. داخل هر پایه 2 تا پایه میبافیم. پایه ها بود 24 تا پایه. این رج که تموم بشه
48 تا پایه داریم. درست پایه هامون 2 برابر میشه. ببینید من داخل هر پایه 2 تا پایه میبافم تا انتهای رج. داخل تمام پایه ها افزایش رو انجام بدیم. با هم ببافیم. رج اول از سر رو بافتم و افزایش ها رو انجام دادم. داخل تمام پایه ها افزایش بود. توی رج اول تعداد پایه ها شد 48 پایه. توی رج دوم هر 6 پایه تک یه افزایش. 3 4 5 و 6 پایه یه افزایش. دوبار زدم داخل یه خونه و دوباره 6 تا پایه یه تک. 8 بار توی این رج افزایش داریم. 8 بار افزایش ها رو انجام بدین توی این رج. اگه تا اینجای ویدیو دیدید و خوشتون اومده همین الان لایک کنید. بعد از اینکه این رج رو بافتیم و 8 بار افزایش رو انجام دادین تعداد پایه هامون میشه 56 پایه. این 56 پایه رو 15 رج ساده بافی کنید. یه مقداری رجای اول بافت سر سخت هستش. دوباره یه مقداری از بافت رو که انجام بدین راحت توی دستتون میاد. افزایش ها رو انجام بدین و 15 رج بافت ساده بافی از سر ببافید.